شرکت اپل و گوشی‌های آیفون رو دیگه همه جهان میشناسن. 26 سال پیش این شرکت در حال ورشکسته شدن بود که استیو جابز یه مدیر به این مجموعه آورد و اپل شد امپراتور تکنولوژی. بریم ببینیم این فرد کیه و چی کار کرده که اپل غول تکنولوژی حال حاضر جهان شده. اون متولد 1960 ایالت آلابامای آمریکاست و در شهر کوچیک رابرتسدیل در همین ایالت بزرگ شده. اون تیم کوکه که در یک خانواده طبقه کارگر رشد کرده. پدرش دونالد کارگر یک کارخانه کشتیسازی و مادرش جرالدین کارمند داروخونه بوده. کوک در دوران مدرسه دانش آموزی پرتلاش و موفق بوده و علاقه زیادی به ریاضیات و علوم داشته. بعد از فارغ التحصیلی از دبیرستان رابرتسدیل در دانشگاه آلبرن در ایالت آلاباما ادامه تحصیل میده و مدرک کارشناسی خودش رو در رشته مهندسی صنایع دریافت میکنه. بعداً هم مدرک MBA رو از دانشگاه دوک گرفته و از همون دوران به استعداد مدیریتی خودش پی برده. تیم بعد از فارغ التحصیلی 12 سال توی شرکت IBM و بعد در شرکت کامپیک نایب رئیس بوده. سال 1998 تیم کوک به وسیله استیو جابز به اپل دعوت میشه. در اون زمان اپل با مشکلات بزرگی مواجه بوده و در آستانه ورشکستگی قرار داشته. کوک تصمیم خطرناکی میگیره و به یه شرکت در حال ورشکستگی میپیونده و به عنوان مدیر ارشد عملیات COO در اپل استخدام میشه. تمرکزش توی کار روی بهبود عملیات و مدیریت زنجیره تأمین بوده. یکی از مهمترین تصمیمات اون کاهش موجودی انبار و تمرکز بر تولید بر اساس تقاضا بوده که به بهبود قابل توجه وضعیت مالی شرکت کمک کرده. زندگی تیم کوک خیلی خصوصیه و جزئیات زیادی از زندگی شخصیش منتشر نشده. سال 2014 اون به عنوان اولین مدیر عامل شرکت بزرگی که به طور علنی همجنسگرا بودنش رو اعلام کرده شناخته شده. تیم اعلام کرده که میخواد با این اقدام به بقیه کمک کنه تا احساس آزادی بیشتری در بیان هویت خودشون داشته باشن. اون تونست اپل رو به یکی از بزرگترین و با ارزشترین شرکت‌های فناوری جهان تبدیل کنه و این کار رو از طریق مجموعه‌ای از تصمیمات استراتژیک، نوآوری در عملیات و توجه به جزئیات در مدیریت انجام داده. حالا اون عواملی که باعث شدن اپل با رهبری تیم کوک به امپراتور تکنولوژی تبدیل بشه چیا بود؟ قبل از این که به این قضیه بپردازم لطفاً لایک و سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن تا بریم سر از کار تیم کوک و شرکت اپل در بیاریم که چی شد که اپل این شد. تیم کوک به عنوان فردی که تخصص بالایی در مدیریت زنجیره تامین داره یکی از بزرگترین نقاط قوتش رو به کار گرفت. اون تونست عملیات تولید و توزیع محصولات اپل رو بهینه کنه و هزینه‌ها رو به طرز چشمگیری کاهش بده. کوک از طریق ایجاد رابطه استراتژیک با تأمین کننده ها و پیمانکارا در سراسر جهان تونست زنجیره تأمین بسیار کارآمدی ایجاد کنه که منجر به تولید سریعتر و ارزونتر محصولات بشه. کوک در حالی که محصولات اپل رو حفظ کرد موفق شد حاشیه سود شرکت رو هم افزایش بده. برخلاف استیو جابز که بیشتر به طراحی و نوآوری محصول متمرکز بود، کوک تونست تعادل بین سودآوری و نوآوری ایجاد کنه با مدیریت دقیق هزینه‌ها و تمرکز بر محصولات پرسود مثل آیفون. یکی از بزرگترین اقدامات کوک توسعه بخش خدمات اپل بود. حالا چه خدماتی؟ اپل موزیک، اپل تیوی پلاس و اپل آرکید که کم کم این بخش به یکی از اصلی ترین منابع درآمد اپل تبدیل شد. اون محصولات جدید رو توسعه داد. محصولاتی مثل اپل واچ و ایرپاد که در دوره مدیریت اون معرفی شدن و به سرعت محبوب شدن و اپل شد یه شرکت پیشرو در زمینه دستگاه‌های پوشیدنی و تکنولوژی‌های متصل به هم و بعداً مکبوک و آیپد رو به بازار عرضه کرد که باعث شد جاپای اپل توی بازار محکم بشه. تیم محیط زیست خط قرمزشه و همینم باعث شد که تلاش خیلی زیادی بکنه
موانع برای استفاده از منابع تجدیدپذیر در تولید محصولات اپل و کاهش مصرف کربن. تیم کوک و شرکت اپل تا سال 2030 برنامه‌هاش رو برای رسیدن به کربن صفر اعلام کرده. همین کار باعث شده که سهامداراش بهش وفادارتر بشن و مشتریاش بیشتر. تحت مدیریت تیم کوک، اپل تمرکزش رو گذاشته بیشتر روی بازارهای چین و هند. هرچی باشه پر جمعیت ترین کشورهای جهانن. همین بازاریابی هوشمندانه و استراتژیک نتیجهش تبدیل اپل به برترین برندهای فناوری در جهان شده. اون همیشه تمرکزش روی کیفیت و لوکس بودن برند اپل بوده که باعث شده ارزش این برند حفظ بشه. تبلیغات هدفمند و تولید محصولات با طراحی جذاب باعث شده اپل ممتاز بمونه. یه کار مهم دیگه هم که تیم کوک انجام داد این بوده که اومد اقدام به تصاحب چندین شرکت کوچیک و متوسط با فناوری پیشرفته کرد. این باعث شد هوش مصنوعی وارد اپل بشه و تصاحب شرکت‌هایی مثل بیتس به اپل کمک کرد تا در زمینه خدمات موسیقی جایگاهش توی دنیا بهتر بشه. خلاصه تیم کوک تونست با مدیریت کارآمد و استراتژی‌های نوآورانه اپل رو از یه شرکت تکنولوژی به یه امپراتوری تکنولوژی تبدیل کنه و با اقداماتی که گفتم اپل رو به جایگاهی رسون که بشه با ارزش‌ترین شرکت‌های دنیا و ارزش بازار این شرکت از مرز 2 تریلیون دلار بگذره. تیم کوک علاوه بر مدیریت اپل به دلیل تعهدش به مسائل اجتماعی مثل حقوق بشر و برابری شناخته شده است. اون همچنین تمرکز ویژه‌ای روی نوآوری، تولید پایدار و خدمات دیجیتال داره و تونسته اپل رو به یکی از شرکت‌های پیشرو در جهان تبدیل کنه. تیم کوک همچنان به عنوان مدیرعامل اپل مشغول به کاره و به نقش حیاتی خودش در رهبری این شرکت ادامه میده. حالا تو بگو از محصولات اپل کدوماشو داری؟ لطفاً برای حمایت از من و این کانال این ویدیوی دیگه هم که روی تصویر میاد حتما ببین. ممنون از همراهی تا آخر این ویدیو.